دلمه مرچ یکی از مزه‌دارترین غذاهای مردم ترکیه و غذای مورد علاقه فرزندایم. به قول پسر کلان و مادر از خود ترک ها کرده بهتر جور میکنی. مقداری روغن زیتون میریزیم و رب نورس حتما استفاده کنید، چرا که محصولات وطنی است و تولیدات وطن حمایت کنیم. 2 قاشق میریزیم و 1 قاشق رب مرچ. این خوش رنگش میکنه و هم طعمش تغییر میده. حتما رب خوب سرخ کنید تا سر روغن بیایه. سعی کنید چطور خوب داره خوش رنگ میشه. حالی 3 گلاس برنج اضافه میکنیم، برنج لوک، و 400 گرم گوشت ماشین شده، 2 دانه پیاز که من تراشک کردم، و حالی مقداری سماق، مرچ سیاه و مرچ سرخ، یکی تند و یکی شیرین، و مقداری هم نمک، و تقریبا 2 گلاس آب اضافه میکنیم. مواد خوب شورش میدیم، مخلوط میکنیم تا یک کمک پخته شود. زیاد ضرور نیست، دقیقاً 5 دقیقه کفایت میکنه. سعی کنید چطور خوب خوش رنگ شد. حالی مقداری جعفری اضافه میکنیم، نداشتید میتونید گشنیز هم استفاده کنید. و سس انار حتما اضافه کنید، تقریبا 3 قاشق. نداشتید لیمو اضافه کنید و مقداری نعنای خشک یا نعنای تازه. حالی مرچ‌ها رو به این طریقه باز میکنیم. با چاقو هم میتونید قسمت پایین مرچ حتما سوراخش کنید، چرا که مزه لعابش داخلش شوه. حالی نمک میزنیم، حتما داخل مرچ ها را به این طریقه نمک بزنید. مواد پر میکنیم، زیاد آخرش رو پر نکنید، یک کمک سرخالی باشه. حالی سسش رو جور میکنیم. 1/2 گلاس روغن زیتون و 1 قاشق مرباخوری رب نورس و 1 قاشق مرباخوری هم رب مرچ، 3 قاشق رب انار یا سس انار، اگر رب انار هم داشته باشید میشه، مقصد ترش شود، و 2 گلاس هم آب سرد. کل مواد خوب مخلوط میکنیم، نمک هم حتما اضافه کنید، و حالی روی مرچ ها میریزیم، در دیگه بسته میکنیم، میمانیم که تقریبا نیم ساعت بمانه تا پخته شود. 45 دقیقه میتونید بگذارید. سسش هم روش میریزید، تیار شد. حتما 1 سیرماست جور کنید که از مزهش سیر نمیشید. به سیرماستتان حتما جعفری اضافه کنید که مزهش 100 چند میکنه. سکینه علی نیا هستم، خوش میشم صفحه مرا فالو داشته باشید.